عزیزم، لباس عروست با سلیقه خودت باشه. خب؟ باشه عزیزم. به قیمتش هم اهمیت نمیدی یا؟ هر چی خواستی بگیر. راستش من یه چیز خیلی ساده تو نظرمه. سبک مینیمال میخوام. پس به مدلش هم فکر کردی؟ عزیزم خب ما زنیم دیگه. از دبستان به لباس عروسمون فکر میکنیم، اما خب به شما بروز نمیدیم، شما نمیفهمید. دعا خودتو خسته نکن، مراقب بچه‌مون باش. باش. از الان نگران نباش. ها راستی خالم پیام داده بود، میگه شب دخترونه دور هم یه شام بخوریم. زنا دور هم؟ آها. مامانم، مامان بزرگم، من همسایمون خاله فاطمه رو هم دعوت میکنیم. منم میخوام یه لیزو بگم بیاد. باشه خوبه، راننده میرسونتت. باشه. به مامانت اینا نگفتم، میگی زشت میشه، فکر میکنی بخوانی؟ نه عزیزم، مامان نمیاد. بهتره بگم بابا نمیخواد اون شب تنهایی جایی بره. یعنی چی؟ مامانت نمیتونه با دوستاش شام بره بیرون؟ نمیره. اونم نمیخواد بابامو تنها بذاره. اونا بین خودشون روال خاصی دارن. فهمیدم. اون دختره چرا ازدواج نکرده؟ اینا که زود ازدواج میکنن. نورسما رو میگی؟ البته اون یخچال فریزر به درد کی میخوره؟ ببین بی خود انقدر خودتو پر نکن دختر، نزدیک عروسی شبم آبروریزی راه نیفته ها، فهمیدی؟ اگه را بیفته چقدر بخندیم ما. نه خیر نمیخندیم، تحمل استرس تو اونجا رو دیگه ندارم. ما فهمیدین؟ قضیه ازدواجم هنوز نتونستم هضمش کنم دخترها، واقعا که. برنامه عصرانه اشکالی ندارد. امشب میاد، دعام قبول کرد. خب دیگه من میرم آماده شم، شب میبینمت. برای چه چیزی آماده میشوید؟ به خاطر خدا نباید یک شام معمولی را به یک مهمانی تبدیل کن. نگفتیم پارتی؟ چرا؟ به مامانت چی کار داری؟ واسه اون شامه، واسه ما شلوغش پارتی. نکن شعله. خیلی خوب بابا، خیلی خوب. خب دیگه منم میرم، باید به غرفه های مدرسه سر بزنم. نه مامان، یه چیزی شنیدم مهدی خان تو غرفه کار میکنه. آره، و به این بهانه تعلیقش هم پاک میشه. بیاد کمک کنه شازده. من رفتم. بیا همه سر وقت آماده بشین. باشه خدا حافظ. اینا رو با دست جدا کنین، با چاقو آب میندازه. باشه خب؟ چشم. ببین اون شکرش هم کمه، از انبار یکم دیگه چشم. شکر بیار. باشه عزیزم؟ الان میرم میارم. ببینم. مامان اینجایی؟ آره بیا عزیزم. چه خبره؟ اول صبحی مربا میپزین؟ مربا رو آخر شب میپزن دخترم. نه منظورم این نیست. مگه نمیریم میزان عروس؟ اونو که بعد از ظهر میریم. از صبح بیکار بشینم خونه بی مربا میمونه. نمونه. آره. نورسم ازت یه چیزی میخوام دخترم. میشه امروز بری پیش خاله دعا؟ آی خدا به خیر کنه. من سوره یاسین رو روی تسبیح گرفتم که تو عروسی پخش کنیم. بگو اونا رو بذارن تو جعبه های نقره‌ای خوشگل که انتخاب کرده بودیم. باشه؟ نیست خیلی سرشون میشه مامان جان. خیلی خوب. خیلی خب بعدش یه راست بیا میزان عروسی پیش خودمون. خب تو این خونه 2 تا راننده از من چرا ببرم آخه؟ دخترم زشته، فکر میکنن اهمیت ندادیم. تازه به کسی دیگه هم اعتماد ندارم. خب تو قشنگ میری تو مغازه با دعا پای راستتونم میذارین تو. باشه؟ باشه مامان باشه. خیلی خب خدا خیرت بده دختر عزیز. همچنین. صبح بخیر بچه ها. خسته نباشین بچه ها. خیلی ممنون خانم. آلپر جان، مهدی خان نیست؟ چرا خانم اومده؟ خب الان کجاست؟ خانم صبح اول وقت اومد و کل قرفشم فروخت و رفت. اوه، تو یه مدت کوتاه تو فروش رکورد زده. بله خانم. فهمیدم. آفرین. خسته نباشی.
مامان جون بیا دخترم بیا. داری میری؟ باید برم دیگه. البته اگه بتونم یه لباس مناسب پیدا کنم زودتر میرم. بازم چاق شدم. وای اعصابم خورد میشه دخترم. حالا تو عروسیم آذرخش خانومو میخوان با من مقایسه کنن. خدای من این حرفا چیه مامان جون؟ آخه آذرخش خوشگلی تو رو داره؟ اصلا ازش خوشم نیامد. هم سرده هم خیلی زننده است. چرا اینطوری فکر میکنی عزیزم؟ خب حس میکنم. میدونی که مامان جون من دلم خیلی پاکه. حس شیشمم خیلی قویه. نیلای میگم تو هم میخوای بیایی بریم مزون عروسی؟ نه مامان جون من نمیخوام شلوغ پلوغ کنم. تازه مولودی چماکانم هم هست اونجا دعوتم. تو اونها رو میشناسی؟ بله که میشناسم. تو خیریه آشنا شدی. منم باهاشون صمیمی شدم. مهمه که یکی از ماها بره. این خانواده طبقه‌شون خیلی بالاست. باشه دخترم برو. پس بهت خیلی خوش بگذره. خب راستی داداشم زنگ زد. دلشون واسهتون تنگ شده. سلام رسوندن. زنده باشه. علیک سلام. سراغ نور سمارم گرفت. برای چی؟ تو که میدونی مامان جون سالها آبجیو میپسنده. همش میگه دختری به خانومی و اصالت اون ندیده. باور کنی. زنده باشه. نظر لطفشه. سلام خوش اومدین بفرمایید. سلام علیکم. بدینش به من. خیلی ممنون. شعله خانم نیستن؟ چرا داخله؟ لطفا اونو حتما بذاریم بالا. خب یعنی منظورم اینه که تو ارتفاع زیر کمر نباشه. آها باشه. سما نور چطوری؟ نور سما. معذرت میخوام پیش اومده برعکس بگن؟ نه نیومده. چی برات بیارم؟ چی میل داری؟ من چیزی نمیخوام خانم ممنون. یه چیزی بگم؟ میشه این رسمیت رو بذاری کنار؟ چه نیازی به شما گفتن هست؟ خیلی خوب. راستی من نمیدونستم میای. مشکلی که پیش نیومده؟ همه چی رو به راهه؟ نه خدا رو شکر همه چی خوبه. فقط مامانم برای هدیه سوره یاسین شریف و تسبیح فرستاده. واسه من؟ نه صحبت کردیم دیگه. یعنی قرار شد تو جوای نقره‌ای مشکل گوشو بذاریم کنار اونا. تسبیح ها رو؟ یاسین شریف و تسبیح. بله باشه خیلی خوب حلش میکنیم میذاریم. آها راستی من سپردمش به دوستتون. جعبه رو میگم. به امید؟ باشه. ببخشید ماشین رو جای بدی پارک کردین. اگه میخواین سویچو بدین من جا بجاش کنم. ایراد نگیرن. باشه خب ممنون. خودم میتونم. نه عزیزم سویچو بده امید جا بجا کنیم. نه من خودم جا بجا میکنم. اینو فقط بذارم اینجا. باشه خودت. با اینا درد سر داری می خدا. چی بگم؟ لابد یه چیزی میدونه. نه بابا موضوعی نیست. حتی تو چشاتم نگاه نمیکنه. ولش کنه. پشت سرش برو نگه توجه نکردن یه وقت. برو. باشه. بیا ای بابا این از کجا باز پیدا شد؟ یکم دیگه بیا عقب. بیا همینطوری بیا. حالا بچرخون برست. شما زحمت نکشین. ممنون. بشکنش. میگم شما چیز نکنین. من خودم بشکن. اوف ای بابا. بیا به راست بشکنش. برعکس. میشه شما از اونجا برین کنار آقا؟ همینطوری بیا. حالا بشکن. کامل بشکنش. آره بیا هی آی خاک به سرم بشه. اوف.
خیلی ناجور زدم. یواش مراقب باشید. خودم میتونستم. نه خواهش میکنم. شما خوبی؟ خدا چیز کنه خیرتون بده. خواهش میکنم. ببینمش. آی ناجورم هست. نه چیز مهمی نیست. خیلی بد نشده. تازه صاحبشو میشناسم. زیاد سخت نمیگیره. من بهتون شمارمو میدم که شما چیز کنین. یعنی منظورم اینه که من خسارتش رو حتما میدم. باشه بگی. 592. راستی خیلی بوی خوبی میدی. چی؟ عطرتون خیلی خوبه. اولین بارم که اومده بودین دفترمون زده بودین. ها که اینطور. خیلی خوبه. چیز من تو دفتر شمارمو میگیرم. یعنی میدم. مشکلی هست؟ چی شد؟ چیز شد. من سر پارک ماشین زدم به ماشین پشتی، بعد یکم. جدی؟ خسارتی هم خورد؟ نه پسره چیزه دستیارتون. امید؟ ها شمارمو به ایشون میدم که اگه چیزی بشه حتما بهم اطلاع بدن. ها خوبه، ولی چیزی نمیشه، نگران نباش. من اینجا هر روز به یکی میزنم، هیچ کس اهمیتی نمیده. اینا رو میذاریم؟ آره؟ بله یه دونه تسبیح و یه دونه هم یاسین شریف لطفاً. باشه تو اصلا نگران نباش، حلش میکنیم. به پنبه خانم بگو خیالش راحت باشه. نورسما چه صورت قشنگی داری تو. چی من؟ ببین انگار نقاشی کشیدن. چرا سرتو میپوشونی؟ ببخشید از رو کنجکاوی میپرسم واقعا. ببین چقدر خوشگلی. من از شما میپرسم چرا سرتون رو نپوشوندین؟ حجابم به شما هیچ ربطی نداره. من اینو فراموش نکنین. اگه عادت شما اینه عادت مام اینه. واقعا سوء تفاهم ناجوری داره پیش میاد. اصلا همچین منظوری نداشتم. خب دیگه هدیه رو همون جوری که گفتیم میذارین. با اجازه. صبر کن یه لحظه. تو واقعا شخصی برداشت کردی، اما دهن من چفت و بس نداره. رو کرد میزنم. اصلا به شخص تو توهینی نکردم. من فقط از رو کنجکاوی پرسیدم. باور کن قصد بدی نداشتم. باشه. بازم بیا یا این حساب نیست. چی گفتم من؟ میشه اینا باید مراقب حرفات باشی. من کی مراقب حرفام بودم آخه؟ چی شده؟ انگار از یه چیزی ناراحتی. نه نمیشه گفت ناراحت عمو جان، ولی خب چی شده؟ نمیدونم دعا و مامان اینا رو چطور میتونم نزدیکتر کنم. دعا مامانو خیلی دوست داره، مامانم اونو خیلی دوست داره، رابطهشون خوبه، اما پشتش میفهمی انگار هر آن ممکنه یه طرف با اون یکی درگیر شه. مثلا امشب دعا با خانوادش میره بیرون. فهمیدم چی میخوای بگی. چیزایی هست که با نظر مادر پدر جور نیست و خب تو هم نمیدونی باید چی کار کنی. همینطوره. اگه بدونم درستش چیه میفهمم چی کار کنم. دعا مثل ما بزرگ نشده، خیلی متفاوت بزرگ شدیم. انتظار داشته باشم تو 2 روز مثل ماها رفتار بکنه؟ خب این انتظار در اصل اشتباهه. اینطوری در حق دعا بی‌انصافی میشه. فاتح جون نظر زن تو کوچیک کنن. تو اونو دوست داری، ازدواج کردین، خدا رو شکر یه بچه‌م تو راهه. برای شما مهم همینه. البته که به کسی بی احترامی نمی کنی. خدا به دادم برسه. میرسه، نگران نباش، چون همه نیتشون خوبه. الو داداش حرف نزن، فقط گوش کن. اومدن این نوعروس حسابمو خورد کرده. بچه هم که بیاره دیگه کلا نمیشه جمعش کرد. خب دختر شما میخورده دست به جنبونی. بچه آوردن که کش نیست. ببین من یه فکر دیگه دارم. من نمیخوام این ثروت و این دختر و بچهش بالا بکشن. تو و نورسما رو به هم میچسبونم.
برو بابا، اون دختر برج زهرماره. بی خیال. خودت خیلی عاشق دهنسوزی هستی نه؟ من شستشوی مغزی مامان پنبه رو شروع میکنم تو همین هفته یه سر بیا این بر. واسه من یکی دیگر رو پیدا نه. کن. نیست همه واسه تو صف وسط. دست خالی هم نیه یا گل مول بگیر، گنده و تو چشم باشه. چه گلی؟ پولمون کجا بود؟ نق نزن میفرستم. منو نگاه، یکم زیاد بفرستی یا به قهوه خونم به دکارم. عرض و قوله های تو که تمومی نداره. عزت زیاد. تو چرا اخمات تو همه دختر؟ حالا بعدم بهت میگم. مامان این چطوره؟ به نظر خوب میاد اما مهم تن پوشش دعا جون. باشه. قشنگه مگه نه؟ خب یه تن بزن دخترم، بزن تو تنت ببینی. باشه. من اینو میپوشم. ممنونم. نور سما حالت خوبه آره؟ خدا رو شکر خوبم. مامان یه لحظه میای؟ حرف بزن ببینم چی شده. پنبه خانم جون، خاله این عروس عزیزت ازم پرسید که چرا روسری سرم میکنم. نه بابا اینجوری نپرسیدی، تو اشتباه فهمیدی. نه میگم پرسید مامان پرسید. دروغم چی آخه؟ یه بارم طرفداری منو بکن. دخترم کی همچین حرفی میزنه آخه؟ مگه میشه عزیزم ها؟ شدش دیگه. ما چه گناهی به درگاه خدا کردیم که اینا رو گذاشته سر رامون؟ خمسمونو که مدام میدیم، زکاتمونم که همیشه میدیم، با هم که شکر خدا خوب رفتار میکنیم. خدا خشمش نگیره. به خدا نمیخوام کفر بگم مامان جون، اما خب خدایا توبه. بس نور سما، خواهش میکنم ساکت شو. خب گناه نکن دخترم، خدا خشمش میگیره. آی مامان سادی، باور کن اینو بیچارمون میکنن. فردا پس فردا پسرت فاطمه هم میکشن سمت خودشون و هر شب میرن دیسکو. وای خدا نکنه زبونتو گاز بگیر نور سما. همینطور مدام به اینا رو بده مامان. ببین دخترم، خاله یه چرت و پرتی گفته. دو مادرش این وسط چه گناهی کردن ها؟ قشنگترین روز عمرشه، خرابش نکنیم لطفا. آره نکنیم مامان پنبه. باشه آره خرابش نکنیم، اما به روزای من گند بزنیم. ای بابا دخترم. دعا جون زبونم بند اومد. منم عاشق شدم. چه احساسی داری؟ خب قشنگه عزیزم، خیلی قشنگه، اما زیاد مثل لباس عروس نیست. چون که واقعا نیست، لباس خوابه. منظورت چیه که حس خوبی نداره؟ دعا جون این عروسی توه، مهم پسندیدن توه دخترم. خب میتونم گزینه های دیگرم امتحان کنم. دخترم تو خوشت اومد یا نیومد؟ خب خوشم اومد. نظرتون چیه؟ مثلا اینجاها رو یکم گیپوری چیزی بزنیم که یکم سنگین تر بشه ها؟ پنبه خانم مدل این لباس اینه. اگه تو رو گیپور و اینا بذارین مدل لباس کلا عوض میشه. به نظرتون لباس بازه؟ به نظر شما بسته؟ باید حتما بسته باشه؟ نه. پس چرا زحمت میکشیم؟ با مایو بیاد دیگه اگه اینقدر باز دوست دارین. اگه بخواین مدلای دیگر هم میتونیم ببینیم. نه خانم عزیز ممنون، ما خیلی خوب میدونیم کجا چی باید بپوشیم. ممنون. من تو این لباس خیلی احساس راحتی نمی کنم. میتونم گزینه های دیگرم امتحان کنم. تازه مسلما همون اولی که خوشم اومده نمیگیرم مگه نه؟ اون یکی گزینه ها رم ببینم. بله ببین دخترم، ببین مدلای دیگه هم هست، همه رو امتحان کن. خب باشه. نه باشه اینم امتحان کنم.
دعای لحظه صبر کن. عقلت سر جاشه. چی شده مامان؟ مگه تو شخصیت یا حق انتخاب نداری؟ مامان این یعنی چی؟ داری از حق انتخاب خودت دست میکشی تا به قیافه بقیه نگاه کنی. من اینجوری تربیت کردم چون من هیچ نوع دعوایی نمیخواهم. اگر دعوایی پیش آمد بگذار بشود. مهم نیست چه باشد. امروز به لباس ایراد میگیرند، فردا مردم مجبورت میکنند روسری سرد کنی فکر میکنی. قضیه را بزرگش نکن و فقط از یک لباس خوشش نیامد. مسئله دوست داشتن نیست بلکه رد کردنه. بین این دو خیلی فرق هست. اگه نمیتونی فرقشون رو بفهمی حیفه. بدو پا شد رفت دنبال دخترش، داره پرش میکنه. خب تو هم منو پر میکنی، دستت درد نکنه. ندیدی چی انتخاب کرده بود پنبه جون؟ مگه رقاصه است آخه؟ با اون لباس چجوری میخواد بیاد جلوی عبدالله خان بزرگ ماما؟ دخترم بهش گفتیم، اونم فهمید. حالا میره یه چیز مناسب تر میپوشه. به همین خیال باش. اینا حتی یه ذره هم شرم و حیا ندارن. آخ نور سما جون، خواهش میکنم. باشه من درستش میکنم دخترم. خب با زبون خوش درستش میکنم. این خیلی سنگین تر به نظرم میاد ها؟ چطوره، تو خوشت اومد دعا جونه؟ منم خوشم اومد، ساده و شیکه. خب مثلا میشه اینجاهاش هم یه گیپور سنگ دوزی بشه ها؟ پنبه خانوم میخواین خودتون بیان یکی یکی مدل‌ها رو ببینین؟ چون اگه بخوایم رضایتتون رو جلب کنیم چند روز باید اینجا باشین. بذار ببینم. آره مامان جون ببین. شما برو ببین دیگه. بالاخره شما مادر شوهرشی، نه برگ چغندر. درست نمیگم؟ آره خب منم نگاه میکنم، چرا نه. بذار ببینم. مثلا این چقدر قشنگه. من میخوام عروسم خیلی خوشگل باشه، میخوام مثل پرنسسا بشه. خب برای همین قسم میخورم که خیلی نازه. چه برقی هم میزنه، نگاه کنی. یه بارم اینو امتحان کن دعا جون. باشه باشه چشم. پنبه خانوم شما سعی دارین دختر منو محجبه کنی؟ نه. چرا این فکر رو میکنین شما؟ شورش رو در نیارین دیگه. شما فکر کردین کی هستین؟ صبح خواهرتون زهرم شما. با ادب باشین لطفاً. ببخشید خواهرم، نفهمیدم. معلومه که نمیفهمین خانم. آذرخش خانم، ما همچین آدمایی نیستیم، اشتباه برداشت کردین. من دلم میخواد دعا جون هم خوشگل باشه هم سنگین باشه، وگرنه اصلا به من با دیدگاه کی سنگین باشه پنبه خانم؟ بهتره تو این مورد به توافق برسیم. اگه قراره تو پوشش دخترم دخالت بشه بگین که منم بدونم خانوما. اینجا چه خبره؟ هیچی، مادرت از ما دلخور شده. همینطور عزیزم. مامان چیه دعا جون؟ خب تو رو خدا بحث نکنین، الان برای دلخوشی دوره همین. باشه مامان پنبه، این لباس چطوره به نظرتون؟ خیلی خوشم اومد دخترم، قشنگه. اما میخوای نظر مادرتو ببین. عشق من، اگه تو این لباس رو دوست داری من هم دوست دارم. من الان هیچی به چشمم قشنگ نمیاد، واقعا حالم گرفته شد. تازه خسته هم شدم. بعدن بازم دوباره میام.
بی احترامی هم حدی داره بابا. اینو واقعا فکر کردم ما چی هستیم؟ منم دیگه به اینجام رسید دهنمو باز کردم و حرف زدم. طفلی مامان خیلی کوچیک میشه. دختره رو خیلی پررو کرده. امروز هم زنه پررو اومده از ما میپرسه شما میخواین دخترمو محجبه کنی؟ رو چه حسابی اینو گفته؟ میدونی بابا جون، یه لباس عروس خیلی باز پوشیده بود. ما هم گفتیم نمیشد آخه. لباس عروسم خب حرمتی داره دیگه، مگه نه؟ خالش هم که خیلی بی حیاست. ازم پرسید چرا رو سری سر میکنی؟ از تو؟ به خدا زبونم بند اومده بود. من با فاتح حرف میزنم. آره بابا جون، واقعا راه حل خیلی خوبیه. خب فاتح که هیچی دیگه، افسارشو داده دست زنش. حرفی هم بشه آخرش یه چیزی بدهکار میشیم. ما دنبال حق به جانب بودن نیستیم نور سما. منم دلم میخواست فاتح با یکی مناسب خودمون ازدواج کنه، اما نشد. خب خانواده ها مجبورن هر کدوم به خاطر هم یکم کوتاه بیان. راستش ما ملاحظه اونا رو میکنیم، اما اونا این که ملاحظه نمیکنن. فقط ما کوتاه بیاییم بابا جون. من منظور تو فهمیدم، دیگه بیشتر کشش نده. به خاطر همچین چیزی بچه ها رو جدا نمی کنیم، بماند که حامل است. ها، یعنی چون حامله هست سوارمون بشه. نور سما، دارم عصبانی میشم، بسه. باشه بابا جون، ببخشید. تو به فاتح بگو بیاد پیشم. یعنی چی؟ یعنی علنا بگو مگو شد؟ آره، الانم دارم حاضر میشم اما دلم نمیخواد برم اصلا. خب نرو دو. فاتح، نرو چی عزیزم؟ اصلا نمیشه. اگه نرم مامانم کلی فکر و خیال میکنه، میگه لابد اونا نذاشتن بیای. اوضاع بدتر خواهد شد. مامان بابای من همچین آدمایی نیستن. نیلایو ببین، زن داداشمه اما بی‌حجابه، کسی کاریش نداره. میدونم فاتح، میدونم عزیزم، تو اینو داری به من میگی؟ خب پس چیه؟ نگران نباش. تو نکنه به خودم شک داری؟ نفهمیدم. چی میگی آزلان؟ چه نگرانی؟ کی گفت شک دارم؟ من به هیچ کس به اندازه تو اعتماد ندارم فاتح. اگه اینطوره ناراحت نباش و اهمیتم نده که کی چی میگه. دو این چیزا عادی بود عزیزم، جفتمون میدونستیم. آره، اما حس میکنم یکم زیادی طول کشیده. منم حس میکنم هنوز اول راهیم. اینطوری نگو فاتح. خب چی کار کنیم؟ باید عادت کنیم دیر یا زود زندگیمون رو دست بگیریم. بله درسته بین مادرمون یه اختلاف نظر کوچیک پیش اومده، اما قهر که نمی کنن. تو هم لج نکن. چه لجی فاتح؟ راجب لباس عروس میگم. دو خب ما که ازدواج کردیم، تو هم به عروسی گرفتن زیاد اهمیت نمیدادی، زیاد برات مهم نبود. بذار لباس عروسم چیزی بشه که مامان میخواد. باشه، اینم قبول. اخ نکن. نه اخ نکردم. خودم دیدم. نریز تو خودت، این کارو نکن. دعا چرا میریزی تو خودت؟ اخ نکردم عزیزم. بله بابا با تو کار داره فاتح. باشه آبجی، اومدم. عزیزم دعا تو امشب برو تا میتونی خوش بگذرون، برای هیچی هم جوش نزن. باشه کاظم میرسونتت. باشه ممنونم ازت. دعا کجا؟ بیرون. فاتح تو ماشین منتظره؟ نه فاتح نمیاد، شاممون دخترون است.
زنونه، اونم شبونه. مامانم، مامان بزرگم، خالم، یه چند تا از دوستام هم میان. آها، پس فاتح اجازه داده. نیلا جون، تو رابطه ما چیزی به عنوان اجازه از هم وجود نداره. فهمیدم. خیلی خوب، خوش بگذره. ممنونم. پسرم، تو دست دعا رو گرفتی آوردی، گفتی دوستش دارم، میخوایم ازدواج کنیم، داریم بچه دار میشیم. هیچی نگفتم. بماند که میدونی همه اینا چقدر با فرهنگ خانوادمون غریب است. میدونم بابا و خیلی هم ازت ممنونم. ممکنه باعث شرمندگیم بشه، اما حمایتتون کردم، ولی هر چیزی حدی داره. احدی حق نداره مادرتو ناراحت کنه و یا به خواهرت توهین کنه. بابا کسی توهین نکرده. حرفم تموم نشده. گفتیم مادر عروسه، تو احترام بهش کوتاهی نکنیم، اما اگه حرمتو بذاره زیر پا. اجازه هست؟ اگه حرفامو خوب فهمیدی بله. بابا من همه چی رو میدونم. دعا بهم گفت سر لباس عروس بگو مگو شده، همین. سر هر چی برام مهم نیست سر چی بوده. موضوع بی احترامی به مادر و خواهرته. بهتره تو این مورد با زنت حرف بزنی، چون درست نیست من بخوام با آذرخ خانوم حرف بزنم. باشه بابا. تو باید پشتشون باشی. وقتی دارم میرم اونا رو به تو میسپارم، میخوای نگرانشون باشم؟ بابا جون خدا نکنه، این چه حرفیه؟ بره با مادرش حرف بزنه، مادرش هم دهن خاله رو چفت و بست بزنه. اگه دید نمیشه خودش راه حل پیدا کنه. اگه بازم نشد کمتر بره بیاد. باشه بابا. دعا که با لباس مجلسی آمده بود نتوانست جلوی خودش را بگیرد و آن را نپوشاند. من هم دیگر صبرم تمام شده بود. پرسیدم شما بچه‌ها چی می‌خواید؟ بله، کار خیلی خوبی کردی، باید زودتر بهم میگفتی. حالا هر کسی باید در حد خودش باشه. و آیا اصلاً در لباس عروس دخالت میکنن؟ برای همین لباسی انتخاب کردم که دعا را از سر تا پا بپوشاند. داری شوخی میکنی؟ من هنوز دیوانه نشدم از دست دعا عصبانیام که گول حرفهایشون را خورده. او شروع کرده به صحبت کردن به زبان آنها. خانواده اصلان خانواده مورد علاقه‌اش هستند. و او امروز خواهرش که از من جدا شده به دفتر من آمد. پس چرا آمده بود؟ واقعا او در مورد چه چیزی با شما صحبت کرد؟ بهش چی گفتی؟ گفتم هی دختر تو که خیلی زیبایی، چرا اینقدر خودت رو میپوشانی؟ فقط همینو بهش گفتم. اوه الیف، تو 2 قدم از من جلوتری. ریتیا. خب چی میتونستم بگم جز دروغ گفتن در مورد پوشش به این قشنگی؟ وقتی قبلا در مورد آدما بهت گفتم گفتی چطور ممکن است؟ حالا دیدیش؟ بله، من همه اینها رو دیدم، تو هم باید ببینی. نگران نباش، دخترمان همه آنها رو درست خواهد کرد. یادت باشد چه گفتم و خواهی دید که دخترمان خودش درست خواهد شد. تا من آماده هم و مادر بزرگ هم دارد آماده می شود. باشه، به فاطمه زنگ میزنم بیا پارکینگ، توی ماشین همدیگه رو میبینیم. باشه پس من میرم مادر بزرگم رو ببینم. بله نگاهش کنید. مادر بزرگ. آرایشم رو هم بررسی میکنم. او دیگر دارد رنگ واقعیاش را نشان میدهد، دارد بدون شوهرش میرود. او چه جور دختری است؟ اگر این کار را بکنیم فاجعه میشود. به خدا موندم چی بگم. فاتح خانم پاک زنزلیل بوده. مامان کجاست؟ اون خبر نداره نه؟ نه بابا، آخه از کجا میخواسته خبر داشته باشه؟ مامان پنبه. چی شده؟ دختر حدس بزن عروس عزیزه الان کجاست؟ ای بابا، باز چی شده؟ کجاست؟ چیزی شده؟ آره؟ نه نشده. دخترم حرف بزن، چیستان تعریف میکنی ها؟ عروس خانم رفته شبگردی، اینم جواب چیستان. چی؟ با چند تا زن رفته خوش بگذرونه، خانوادهش، دوستش، رفیقش، همه با هم. خبر نداشتی نه؟ نه من خبر دارم، بهم گفتش، بهم خبر داده بود. تو خبر داشتی مامان؟ پس چرا به من چیزی نگفتی؟ عزیزم من مجبورم همه چی رو به تو هم بگم. آره؟ شام نمیخوریم ماما؟ چیزی نمونده، آماده میشه.
نورسما. مامان وای خدا. نترس، منم. پسرم زنت کجاست الان؟ با مامان و خالشینا شام میره بیرون. پسرم تو چرا اجازه میدی؟ مردم حرف درست میکنن. مردم؟ مامان من نمیفهمم چه خبره؟ نیلای داشت تو سالن با آب و تاب برام تعریف میکرد از شبگردی و خوشگذرونی زنت. مامان مگه زنم فرار کرده؟ بگم حق نداره با خانوادش باشه؟ اصلا مگه ممکنه؟ پسرم به بابات چی بگیم ها؟ تا بشینیم سر میز شروع میکنه به پر کردن بابات آخه. نیلای؟ بله زن داداشت. مگه تو اخلاق باباتو نمیدونی ها؟ مگه اخلاق خانواده ما رو نمیدونی؟ تو قیامت به پا میشه. نه مامان داری شلوغش میکنی. بله فهمیدم از اتفاقای امروز حالت گرفته شده. تو از کجا خبر داری ها؟ هم بابا بهم گفت هم دعا. آی خاک تو سرم شد. آی آبجی بهش گفته. به من چرا هیچی نگفت؟ وای من بمیرم هممون خلاص شیم. مامان جون به خدا قسم خیلی ناراحتم میکنی ها. خدا نیاره اون روزو. ای وای یه وقت شماها ناراحت نشین، هرچی ناراحتی مال من باشه. کجا؟ برم برای بابات شیرینی ببرم یکم آروم بشه. تو خونه مشکلی پیش اومد؟ نه مامان جون. چه مشکلی مثلا؟ مادر و خواهر شوهر چیزی نگفتن؟ نه مامان نگفتن، مگه قراره چیزی بگن؟ اما اگه اینطوری ادامه بدی دیر یا زود میگن به نظرم. ها پس بازم من مقصرم. آره نه مامان جون، اما باید گاهی اوقات هم تو کوتاه بیای، حداقل به خاطر من. خیلی خوب باشه. ضمناً عشق من. بایل منم همینو میگفتم، اما اونام یکم عجیب غریبن. خب خواهر یخش مشکل گشا آورده بود. عجیب غریب که نه، اما خب یکم با ما فرق دارن، فقط همین. فرق دارن یعنی عجیب دیگه، معنی جفتش یکیه. تو واسه اینجا اومدن چیزی نگفتن؟ مامان جون چی قراره بگن؟ البته که نگفتن، پیش خانواده‌ام. خیلی خوب ولش کنین، این بارم حرف شما درست. من اصلی ما برای این چیزها اینجا نیستیم، ما اینجاییم که جشن بگیریم. این مهمانی خداحافظی این دختر است. پس غذا بخورید، شکمتان را سیر کنید و کمربند ایمنیتان را ببندید. چرا باید در چنین فضای کوچکی این همه هرج و مرج وجود داشته باشد؟ آیا حقیقت دارد؟ باز اینا به خوردم نده، همه چیو میدونم، با فاتح حرف زدم. تو چرا هیچی به هم نمیگی؟ چی تغییر میکرد؟ از مادر عروس پیش چغلی میکردم؟ یه بگو مگو کردیم تموم شد و رفت. نه نشد. تموم شد رفت چیه؟ درسته سبک زندگیمون فرق داره، ولی ما مگه بهشون بی احترامی میکنیم؟ کی حق داره به دخترم بگه تو چرا روسری داری؟ به چه حقی؟ چی بگم؟ حق با توه. دیوونه شدم، به نورسما بروز ندادم. اما ای وای تو رو خدا یه وقت چیزی نگی، الانشم با اینا سر لج افتاده. میافته. خب اگه اینطوری کنن میافته. ای خدا بذار این عروسی تموم بشه، خدا بخواد همه چی درست میشه. میدونی امیدوارم. خدا بخیر کنه. بیا. چیه؟ بیا. خانم خواهش میکنم فقط یه دونه. خب بگو. عروس چیه؟ خونه نیست. کجاست؟ با مادرش و خاله‌اش شام رفتن بیرون. این وقت شب چه شامی آخه؟ مگه روز ازش گرفتن؟ لابد عادت دارن شب و شام برن. این دیگه چجور عادتیه؟ یه زن شوهردار نصف شبی تو کوچه خیابون. ببین چی میگم عبدالله خان، اون بالا یه عروس دیگه داریم که دنبال بهانه است آشوب بپا کنه. اگه این دوتا به هم بیفتن آرامش خونمون به هم میخوره. خب آرامشی مونده که به هم بخوره؟ بدترم میشه. برای همین من به نیلای گفتم که به ما خبر داده بود. تو هم مبادا راجب به دعا چیزی بگی یا خب به خدا دوتا خواهر با هم دیگه دشمن میشن. نمیخوام. خدایا خداوندا جونمو بگیر خلاص. خواهش میکنم نگو فدات بشم. به خدا منم اصلا حالم خوب نیست.
سردرد دارم، چشام باز نمیشه. تو رو خدا هیچی نگو. با آزلان چه کنم؟ اما الان هیچ چیز درست نیست.